هوراشیو لانشات. درست 5 سال پیش همینجا وسط همین بیابون نشسته بودیم، دور آتیش رو داشتیم ستاره ها رو که لخت و شاکی از پشت پرده غروب میافتادن بیرون نشونه هم میدادیم. آلفا کنتورس، خرس بزرگ، عقرب، گوزن خال قرمز سوماترایی. خوشه پروین هم داشت میزد بیرون که اوفیلیا پا شد که بره دستشوی صحرایی. اوفیلیا پا شد که بره دستشوی صحرایی پشت همین صخره. همینجا بود که گم شد. من خیلی دنبالش گشتم، خیلی، شاید حتی زیادی، چون 2 تا ازش پیدا کردم. دو تا. اوفیلیا که با هم مون نمی‌زدن و هر دو ادعا می‌کردن که اورجینال. من همه چیو ول کردم، حتی فلسفه، و نشستم روی این مسئله. به خاطر همین هم است که دوباره برگشتیم اینجا. آخه من به عشق اول و آخر زندگیم قول دادم. همینطور به اون موجود خبیثی که خودش جای عشق زندگیم زده بود که خیلی سریع تصمیممو بگیرم، مثلا ترجیحاً تو کمتر از 5 سال. که تازه میشه 10 دقیقه دیگه. خب اینم از این. خوبی بدی چیزی دیدی حلال کن. تو هم همینطور. حالا که فکر میکنم میبینم دلم برات تنگ میشه. هیچکی به اندازه تو منو درک نمیکنه. میدونی چیه؟ به نظرم تو بهترین، باحالترین و جذابترین آدمی هستی که تو زندگی دیدم. آره. تو هم از صبح همه این ناخناتو جویدی؟ نه، یکیش مونده. میدونی چی ایمونو دوست دارم؟ چی؟ این که در عین تفاوتامون همدیگر رو میپذیریم. بیا اینو برای تو بافتم. خیلی قشنگه. آماده این؟ بله. شروع میکنیم. تو یا تو. سوال اصلی: آیا اوفیلیای واقعی اوفیلیایی که روی چونش جای یه زخم کوچیک داره، یا اونی که وقتی خسته است چشاش کوچیک و بزرگ میشه؟ آیا باید اونی انتخاب کنم که لباش رو با زبونش کیس میکنه، یا اونی که اولین بار اسم پنکرومیزی رو گذاشت آلبرتو تو باغچه خاکش کرد؟ آیا باید اوفیلیای دوچرخه ها رو انتخاب کنم؟ یعنی اوفیلیایی که ازم خواست براش عکس یه دوچرخه بکشم تا دوچرخه‌مو پیدا کنه، یا اونی که ازم نخواست براش عکس یه دوچرخه بکشم؟ اوفیلیای معمولی. دشواری کارم اینجاست. آیا باید اونی انتخاب کنم که دوچرخه‌مو نجات داد، که میتونه همونی باشی، یا نه که ازم خواست براش عکس یه دوچرخه بکشم؟ یا اونی که پولونیموس 3 روز روی سرش نشسته بود که بخواد بگی این اوفیلیای واقعیه، یا دقیقا برعکس؟ هیچ وقت نفهم.
آیا اساسا اینها جفتشون یوفیلیا نیستن؟ و اگه آره آیا یوفیلیا همونی نیست که GTA رو تموم کرد؟ زودتر تموم کرد یه روز. چون هر چیزی یه دلیل اتفاق میفته. همونطور که گفتم سوال اصلی این بود که تو یا تو. ولی در میون این را سوالای بیشتری پیش اومد. مثل که کدوم اوفیلیا بود که آمپول الپادیدش رو دریافت کرد، یا که اگه اوفیلیا مثل موجودات آغازی با تقسیم دوتای تکثیر شدن، کدوم اوفیلیا مادر و کدوم فرزند محسوب میشه؟ یا این که اساساً کدوم اوفیلیا بود که GTA رو تموم کرد؟ نمیشد این حرفا رو تو خونه بزنیم؟ سوالا رو بذار آخری یاد میری یک اصلا انتخاب کردید؟ معلومه. برای اینکه بدونی چطور به نتیجه قطعی رسیدم، همه یه تفاوت‌های شما هرچقدر توی جزئی، در واقع همشون هم جزئیات ولی مهم، توی این دفتر و 76 دفتر دیگه که قبل از این پر کردم ثبت شد. من برای پردازش همه این دیتاها در ابتدا از اصل ضرب دکارت و نمودار لگاریتمی نوع اول استفاده کردم. 37 دقیقه بعد و بر این اساس فهمیدم که یکی از شما اوفیلیا نیست. 1 ساعت بعد. ده دقیقه قبل. اوفیلیای عزیزم، ما امشب اینجا جمع شدیم که نه، اوفیلیا و جن عزیزم، نه بله. همونطور که میدونید یه چی؟ همونطور که میدونید یه جن بین ما هست و من حالا اسمشو میبرم و به محض اینکه این کارو کردم لطفا خودش بره از همون جایی که اومده برگرده. ممکنه؟ خب شروع میکنم. آیسا میرم پولونیموشمو بیارم. خب چیه؟ حقشه که تو تصمیم‌های مهم حضور داشته باشه. من میرم بیارمش. نمیخواد بری پولونیموشو بیاری. میگم نمیخواد بری پولونیموشو بیاری. با تو هم. حالا بگو. خب شروع میکنیم. چراغ قوه داریم؟ گندش بزنم. جا گذاشتم. چیو؟ داغی که سفارش داده بودم بسازن باید برگردیم بیاریمش. میشه زودتر انتخاب کنی؟ وایسا چیو جا گذاشتی؟ داغ داغ برای چی؟ برای اینکه جنه رو علامات بزنم. خیلی غیر انسانیه، حتی برای این جن. علامت نمیخواد که. نه من اینجوری ذهنم آروم نمیگیره. هر کدومتون که یه موجود شیطانیه هر کاری میکنه که من دوباره به اشتباه بیفتم. الان یه کاریش میکنیم بابا. چاقو سویسید که هست. جنه بعدا میتونه تقلیدش کنه. خب نمیزنیم ببینش. یعنی میگی واقعیه رو داغ بزنی؟ آره